بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکات دوستان و علاقمندان برنامه. الله منان جل تعالی ذکره را یک بار دیگر سپاس شکران میکنیم که باز هم برای ما توفیق داد تا بیاییم و صحبت چندی را با شما داشته باشیم در رابطه با بعض از قوانین و فرامین الله متعال جل تعالی ذکره که باعث خیر و خوبی و سعادت و برکت و پیشرفت و اقتصاد و صلح و امنیت در بین جامعه های انسانی و بشری میشه. بحث امروز ما در رابطه با آیت از قرآن عظیم شان است که خداوند متعال جل تعالی ذکره در سوره نحل آیت 90 به ما سه موضوع دقیق اشاره میکنه که عبارت از عدالت است و عبارت از احسان است و عبارت از کمک کردن برای نزدیکان است و کسایی که در یک محوطه یا در یک اجتماع زندگی میکنن و نهی کردن خداوند جل تعالی ذکره از تمام فحشا و منکرات و ظلم و استبداد و تکبر است که در هر جامعه که این موضوعات بحث و بیان شود، یعنی آنچه خداوند امر کرده او اجرا شود و آنچه خداوند جل تعالی ذکره منع کرده از او منع شویم، در حقیقت ما جامعه را به طرف خیر و خوبی و فلاح رستگاری میبریم. فرمان خداوند امی از کلگی الله جل تعالی ذکره تمام جهان بشری را میگه اینا باید در صلح و ثبات و امنیت و خوبی و خیر و استقلال و پیشرفت و صلح و امنیت و اقتصاد خوب و همدیگر پذیری زندگی بکنن. این فرمان خداوند است در کل. این که ما انسان ها در او غفلت میکنیم این مشکل از ماست، اما در دین اسلام چیزی به نام پسرفت وجود نداره، چیزی به نام عقب ماندگی نیست. هر موضوعش به پیشرفت است و هر موضوعش ابعاد مختلف را داره که ما موضوعات مختلفه سرش بحث و بیان انشاءالله خواهیم کرد. الله متعال در همین سوره ای که ما بر شما گفتم در سوره نحل آیت 90 بر ما میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم ان الله یأمر بالعدل. الله جل تعالی ذکره شما را امر میکند به عدالت. عدالت به دو نوع است، یکی عدالت اجتماعی است، یکی عدالت فردی است. عدالت فردی به این است که خود انسان خود را در میزان و یا ترازوی شخصیت و اهلیت و وجدان و ایمان و تسلیم و انسان بودن خود میپرده و یا خود اندازه میکنه و یا خود به اصطلاح وزن میکنه که انسان در کدام راستا بتوانه عدالت در وجود خود تامین بکنه. وقتی یک انسان میخواهد که صلح و ثبات و امنیت و پیشرفت اقتصاد و خوبی را بر یک جای عرضه بکنه و یا بحث و بیان بکنه و یا به یک نقطه خوبتر به اصطلاح در عملش پیاده شود، اول این انسان در کل برای خود باید عدالت فردی را در وجود خود بیاره. معنویت و روحانیت و آنچه در ماده است و آنچه در معناست این را بسیار به صورت درست باید برش عمل بکنه تا این انسان توانسته باشه که عدالت فردی را مراعات بکنه. بعد از مراعات کردن یا مراعات کردن خود عدالت فردی، عدالت اجتماعی میاد. خداوند میگه من شما را امر میکنم به عدالت. عدالت اجتماعی چیست؟ چرا الله جل تعالی ذکره بر ما در عدالت اجتماعی بحث میکنه؟ بحث خداوند در عدالت اجتماعی به خاطر ازی است که از یک نفر به بالا میتونه اجتماع را تشکیل بکنه. یک نفر، دو نفر، سه نفر، این اجتماعات کوچک میتونه یک ملت بسازه و این ملت میتونه در کل به اصطلاح تمام جایی که بشر بتونه رفت و آمد داشته باشه، صحبت بکنن، کار بکنن، تلاش کنن، پیشرفت بکنن، دینمی به اصطلاح دامت جایا میتونن اینا مو بحث و بیان خود داشته باشن. یعنی یک ملت میتونه باعث بدبختی ملت های دیگر شود و یک ملت میتونه باعث افتخار به ملت های دیگر شود. بنابراین از او خاطر الله جل تعالی ذکره میگه شما عدالت، خداوند میگه شما را امر میکنه که شما عدالت در نظر بگیرید. شما ببینید عدالتی که مثلا در افغانستان مشکلات ما شما چقدر زیاد است، این کلش بحث و بیان به است که تهدیدهای زندگی مشترک گذاشته میشه، عدالت چندان مد نظر گرفته نمیشه. اول وقتی که دختر به نکاح داده میشه برای یک مرد، برای یک بچه، در کل باید آنچه شریعت گفته او عبارت از پرسان و جواب و سوال است از خود دختر و یا از بچه که اینا آیا با هم دیگر میتونن سازش بکنن، آیا اینا دیگر قبول میکنن یا نه. بحث فامیلی بحث جداست
که فامیلا بحث خدا دارن، بیان خدا دارن، اما حق اولویت یعنی حق اول در اولویت اول بچه قرار داره و اول دختر قرار داره که اونا میخوان زندگی مشترک خدا جور بکنن. ما بنا بر رسم و رسومی که داریم، بنا بر رسم و رواج‌های ناپسند که داریم، این موضوعات اکثرا ارتباط میگیره برای بزرگا. مثلا پدر کلان یک خانواده میگه من فلان نواسه را به نام فلان نواسه کردم. اونا وقت کلان میشن دختر علایده کس دیگر دوست می داشته باشه، میخواد با کس دیگر زندگی بکنه و بچه میخواد با یک دختر دیگر میخواد ازدواج بکنه و اینا میگن چون پدر کلان شما رو به نام کرده که او از نگاه شریعت مطلقاً به اصطلاح نارواست. اینی باعث از این میشه که تشنج و ناعدالتی در بین دو خانواده میفته از خاطر ضربه ای که کلان خانواده به رو خانواده زده. این ناعدالتی ها و به اصطلاح به بحران بردن زندگی های مشترک و یا زندگی های ملت ها و یا یه چی فردی چی اجتماعی کلش برمیگرده به کسایی که برای ما کشت کردن که امروز ما داریم میکنیم. مثلا اگر در این وقتی که ظاهرشاه که میگن پادشاه سابق که در افغانستان بوده که وقت ما تولد نشده بودیم، در اون وقت خب بنا به صحبت‌های تاریخ، بنا به نوشتارهای تاریخ و تاریخ‌های زنده که امروز هستند، بسیاری کسا هستند تاریخ‌های زنده هستند که اونا صحبت میکنن و یا هم گدودی‌هایی که امروز آدم میبینه، جنگ به اصطلاح عقب ماندگی را و بسیار چیزهای دیگر، این کلش برمیگرده بر این که در اون وقت عدالت اجتماعی حکم فرما نبوده. اگر همون وقت امکاناتی که ظاهرشاه داشت در افغانستان در هر ولایت یک یا دو یا سه یا چهار یا پنج یا 10 فاکولته یا دانشگاه یا پوهنتون ایجاد میکرد، اگر شفاخانه ها ایجاد میشد و در کل فابریکه ها ایجاد میشد، امروز ملت ما آواره و دربدر در مملکت های خارج از افغانستان نمی رفتن و یا تداوی ما از افغانستان به مملکت های دیگه نمی رفت و یا همون کسایی که عقده‌مند هستند سر کابل نشین ها و یا کسایی که در کابل هستند سر از اونا عقده‌مند به این سویه نمی بودند که حتی مالشان و ناموسشان و داراییشان و کل گپ و تحصیل کل گپایشان به اصطلاح بر خود حلال میدانند که باید خدای نخواسته از بین برن و کشته شون و هیچ عقده‌های دلشان نمیشنه. کلش برمیگرده به چی؟ چون ظاهرشاه در محرومیت نگاه کرده بود، کلگی در محرومیت نگاه کرده بود. چند برادر و یا ریش‌سفید هر کس که این صحبت مرا میشنوه اگر اینا در ملامتی به اصطلاح بگن که من ملامت هستم و من درست گپ نمیزنم و فکر میکنم اشتباه خودشان است که اونا نمیخواین تاریخ بدانن. یک دفعه بر بگردیم امروز اگر ما یک کار را میکنیم چهار سبابت این خوبی و خیر و صداقت و اخلاص و محبت یک چهار سبابت یک نسل بعد ما یا 2 نسل بعد ما میبینه. پس بدبختی هایی که امروز ما در آن هستیم این کلش برمیگرده بر کسایی که در وقت در زمام قدرت بودند. چی ظاهرشاه بود، چی ببرکارمرد بود، چی حفیظ الله امین بود، چی ترکی بود، چی نجیب بود، چی رهبر ناسالم دیگر بودند، چی ملا عمر بود، چی کرزی بدبخت بود و چی اشرف غنی است. کل از اینا برمیگردن بر این که اینا همشان دست با هم دیگر یک جا کردن تا ملت مظلوم و ملت استاده و استوار ما را به نوعی از بین ببرن. امروز افغان خیلی با استعداد است. امروز امیال در اروپا، آمریکا، کانادا در بسیار جایا افغان ها خیلی پیشرفت‌های عمیق و دقیق کردن. الحمدلله الحمدلله امروز کمک‌های بسیار قوی و بی‌بدیلشان به مملکتشان میرسه. سالانه شاید اضافه تر از او کمکی که بانک جهانی در افغانستان میکنه اینمی کل ما مسافرین و مهاجرین که در اروپا و امریکا و کانادا و استرالیا و جای زندگی میکنیم به نوع در مملکت خود کمک میکنیم. اما ای کاش امین استعدادها در افغانستان باقی میماند و افغانستان واقعا یک مملکت می بود که پیشرفت میکرد و واقعا عدالت اجتماعی در اونجا مد نظر گرفته میشد. متاسفانه نمیشه. امیال شما ببینین مسئله پشتون و تاجک چقدر به اوج خود رسیده. این عصبیت، این بوی تعفن، این بدبختی و این حالتی که پیامبر میگه هر کس بوی عصبیت از وجودش بیایه او در حقیقت با آنچه بر پیغمبر نازل شده او ایمان نآورده. این بسیار گپ خطرناک است. این مسئله پشتون و تاجک رونده است، کل ما میریم، اما متوجه باشین که عصبیت بیخ هر گیاه را خشک میکنه، هر همبستگی را از بین میبره، هر اقتصاد خوب را از بین میبره، هر رفاه و سعادت از بین میبره. خیلی دقت کنین در این موضوع. الله متعال میگه ما شما را امر میکنیم به عدالت.
و احسان و شما را به نیکی امر میکنم. احسان اگر در بحث عبادت بگیم چیست احسان؟ احسان این است که تو خدا را پرستش بکنی، آنچنانی خدا را پرستش کنی گویا که الله را میبینی. اگر تو را دیده نمیتونی او را میبینه. یعنی این نهایت کمال است، نهایت محبت است، نهایت اخلاص است، نهایت نزدیکی و رسیدن و رساندن خیر بر دیگران است. الله متعال میگه شما احسان کنین. هر خوبی ها و ویژگی هایی که ما دارم او را برای بشر بخصوص برای ملت خود به مصرف میرسانم. هر کدامی ما ویژگی هایی که داریم او را به ملت خود به مصرف برسانیم دیگر اصلا محتاج در این دنیا دیگر باقی نمیمانه، بخصوص در مملکت ما باقی نمیمانه. متاسفانه که چشم بخل اقدار وضع ما را خراب کرده و خود همی داشتن بخل و همی به اصطلاح چشم حریص بودن و خود همی معنای حریص بودن یک رقم حالتهای مختلف را آورده که مطلق همگی از هم دیگر جدا کرده. در که الله جل و ذکر میگه شما احسان کنید. بعد از احسان چرا احسان بکنیم؟ به خاطر از اینکه وقت عدالت تأمین شد احسان خوبی و اعتماد در بین یکدیگر میآید، اخلاص میآید، محبت میآید و ایتاء ذی القربی و شما کمک بکنین بر کسایی که گردتان هستند، کسایی که در نزدیکایتان هستند، کسایی که در دورایتان هستند و کسایی که به اصطلاح شما از اونها معرفت دارین. ما امروز الحمدلله از تمام جامعه بشری به خصوص از افغانستان عزیز خود معرفت داریم. کمک‌های ما باید به ملت ما برسه، به نوع‌های مختلف میرسه، به نوع‌های مختلف دیگه باید برسه. ما صحبت برای کسایی است که دارامند هستند، ثروتمند هستند، چی وکیل است، چی وزیر است، چی تجار است، چی معلم است، چی به اصطلاح کسبکار است، کار میکنن، زحمت میکشن. یادتان باشه غربا را، غریبا و فقیرا و مساکین در هیچ مقطع زمان فراموش نکنید. اگر چی میگن کم بده کم نزن، نه همیشه کمک بکنید کل ما شما. و بسیار ضرورتمند هستند امروز کسایی که به اصطلاح در جایی که جنگ شده، در هرات مثلا، در بامیان مثلا، در قندهار مثلا، در هلمند مثلا، در نیمروز مثلا، در جای مختلف دیگر به اصطلاح این امی جنگ و ویرانی که آمده برای کمک ما شما بسیار ضرورت دارن. هر کدامی ما من حیث یک انسان بدون از ایمان کمک بکنیم. تنها به مسلمان نی، برای هر کسی که اهل ایمان بود یا نبود باید کمک صورت بگیره، چون الله جل و ذکره دعومیت شامل میکنه و احسنوا، با خلق خدا نیکی کنین، با خلق الله نیکی کنین، کلش مخلوق پروردگار است. شما کمک کنین برای همگی. باز خداوند متعال میگه و ینهی عن الفحشاء و المنکر. این سه امر در جامعه باید در نظر بگیریم. و ینهی عن الفحشاء این چیزی که سه فرمانی که الله جل و ذکره میگه شما ای را متوجه باشید که شما از این منع هستین. این نواهی است، یعنی منع. و ینهی عن الفحشاء و المنکر، الله متعال شما را منع میکنه از کارهای بی‌حیایی، از فحشا. چرا فحشا به وجود میاد؟ وقتی که یک دختر جوان میشه، یک پسر جوان میشه و او وقت میخواد نکاح بکنه به حلال و در حدود 10,000 الی 15,000 دلار باید پیش از او باشه و رسم و رواج های بسیار کمرشکن و به دور از دستور العمل خدا و رسول، این میتوانه جامعه را به طرف فساد ببره، جامعه را به طرف بدبختی ببره. امروز چرا وقتی که زندگی های مشترک زود از هم دیگر میسکله، زود از هم دیگر جدا میشه؟ میفهمین چرا؟ به خاطر از اینکه بچه زیر قرض گور میشه. بچه نمیتونه که امو به اصطلاح چیزهای مختلفه، یعنی عملهای مختلف و چیزهای مختلف، رسم و رواجهای مختلف که سرش میشه، اون نمیتونه که به اصطلاح پیش ببره. مجبور میشه یا مسافر ایران میشه، یا مسافر پاکستان میشه، یا مسافر کشورهای دیگه میشه. کمرشکن، خیلی کمرشکن. و اون پس وقتی که میاد ازدواج میکنه، عروسی میکنه، دوی هر روز به نوی طعنه میزنه برای زنی که گرفته، برای کسی که باید در پالی از او باید آرامش احساس شود. متاسفانه جز نارامی چیز دیگری به دستش نمیاد. این کلش برمیگرده بر چی؟ برای که خداوند جل و علا میگه ما شما را از فحشا به اصطلاح منع کردیم. فحشا اینمی فحشا اتو به یک بارگی خود نمیاد. هر چیز از خود بحث و بیان داره که مرتبه پیش میره. درست؟ الله جل و علا از این ما را منع میکنه، میگه شما از فحشا منع شوین. و المنکر، چیزایی که منکرات است، چیزایی که بدور است. من را منکم منکرا
فلیغیر بیده. هر کسی که یک منکر دید به دست خود او را باید از منع کند. با دست، هدف با شلاق نیست، هدف با چیزی است که او عبارت از قوت است. با قوت و با درایت و با فراست و با معنا او باید منع شود. بعض خداوند میگه والبغی، الله متعال میگه از ظلم و تکبر شما به دور برین. چرا ظلم و تکبر خانه تمام ملت ها را ویران کرده. امروز کسای تروریستایی که به نوع خون هموطن خود، خون مسلمان و خون خوب و خون خراب میریزانند، اینا را ظلم گرفته، اینا را تکبر گرفته. چیزی که الله متعال میگه فلعنت الله علی الظالمین، لعنت خدا باد بر ظالمان. ظالمان کسایی هستند که راه خدا را به کجی می جویند، به نام دین، به نام قرآن، به نام سنت، به نام فرایض، به نام دفاع از دین خدا، به نام دفاع از صلح امنیت، کلگی از بین بردن، تباه کردن، خانه ویرانی شد. چقدر ترورهای هدفمند شد. هیچ کدام از این در بحث آیات قرآن نیست. قرآن و خدا و رسول از این بیزار است. الله متعال به تعقیبش میگه یعظکم لعلکم تذکرون، من شما را پند دادم تا شما پند پذیر شوید. در هر جامعه که سه عمل خیر که عبارت از عدل است، احسان است و کمک بر دیگر است اگر رایج پیدا کنه، و سه عملی که باعث بدبختی است، فحشاست، منکرات است، ظلم و استبداد است، اگر دور شود او جامعه ها بهترین میشه. پس هر کدامی ما من حیث یک انسان، من حیث یک مؤمن، من حیث یک کسی که میخواهیم صلح و ثبات و پیشرفت و امنیت و خوبی و خیر در مملکت ما بیاید، باید این فرامین خدا و نواهی خدا را در گوش دیگران هم برسانیم. این بود داشته های برنامه. تا برنامه های بعدی شما را به الله پاک میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.